چطوری بچه؟ اگه من صدام گرفته به خاطر مریضیه، ولی از اون طرف این زمانی که داره میگذره برای اینکه من فیکس شم یا حالم بهتر شه، حس کنم هم باز داره یه ذره طولانی میشه. همین که الان این چند وقت درگیر چیزم، دوباره پلی استیشن 5 و یه سری گیم دارم میزنم. دوست ندارم اون قدم بین ویدیو فاصله بیفته. نمیگم حتما میخوام ثباتی داشته باشم که مثلا هر 2 روز یه بار حتما ویدیو بدم، ولی نمیخوام زیاد فاصله بیفته. این وسط تشکرم بکنم از علی آرکی، کرید، هادی و کریم برای دونیت و حمایتاشون. و میتونیم بریم سراغ ویدیو. یه مقدار سر ککون که تو کل ویدیو سعی میکنم بگم کوکون، و البته همین جوریشم فعلا فارسی هم نمیتونم صحبت کنم، هی پاز میدم یا اصلا یه سری چیزا رو اشتباه میگم متوجه نمیشم، ممکنه گیج بزنم و اینا. امیدوارم اذیت نشید. من خودم متوجه بشم اینا رو سعی میکنم فیکس کنم، ولی بعضی موقع از دستم در میره. میگم قشنگ مغزم یه حالت قشنگ ترکیب مریض خواب گیج سرم با کله میخواد بره تو میز دیگه. با این حال چجوری دارم ویدیو رکورد میکنم نمیدونم، ولی آره یه ذره این ویدیو کوکون در اومد از اون حالتی که میخواستم 100% باشه، مثلا فقط اون حس فرست ایمپرشن رو بگم، به خاطر اینکه اون فرست ایمپرشنی که داشتم واقعا فقط و فقط مثبت بود. خب ولی به محض اینکه گیم تموم شد و مثلا فرداش دوباره بهش فکر کردم، اینجورم که نه، یه سری نظرهای متفاوتی دارم. و از اون طرف اینطوری بودم که اوکی، بذار یکی دو تا گیم پازل دیگه هم یه در حد دیگه نگاه انداختن نگاه بندازم چه جوریه، یه مقایسه کنار هم قرار بدم ببینم مثلا توی این پازلا چطوری بود کوکون. و اون بخش منفی یه ذره بیشتر شد، ولی خب از اون فرست ایمپرشن انگار در اومد. از اون طرف من اینطوری هم خب الان چیکار کنم، بگم فرست ایمپرشن مثلا که ایمپرشن نمیشه که فعلا اون برداشت اولیه اینه، ولی اون تجربه بار اولی که من داشتم خیلی مثبت بود. با این که به محض اینکه تموم شد اینطوری بودم که آقا من نمیخوام سراغ این برم، نه نمیخوام دوباره بازی کنمش. یعنی یک سری جاها جذابیت خودشو برای من داره، یک سری جاها هم از همون اول متوجه شدم کجا بده، یک سری جاها متوجه نشدم، ولی اون حس خوبه رو گرفتم. ولی خوبه. همین الان اونقدر ویدیو ندیدم، اونقدر تحقیقی نکردم راجبش. میگم تلاش اینه که فرست ایمپرشن باشه، اصلا هیچی خودم نمیدونم و که ندونم، یعنی اشکالی نداره. ممکنه یه سری چیزایی رو بگم که اشتباه باشن و اینو دارم میگم که گفته باشم رو حرف من استناد نکنید و بر اساس تجربه من یا یک شخص ایندیویژوال دیگه یک اثر رو کامل نکوبید یا حتی الکی ازش تعریف نکنید. طبعا معمول خیلی تیکه تیکه مثلا اون تایمی که بازی کردم یه سری چیزا نوشتم، یه سری چیزا همینطوری نوشتم، اینا رو ترکیبی قاطی قاطی بهشون اشاره میکنم. بازی خودش رو به عنوان یه بازی پازلی معرفی میکنه. بعد به عنوان یه بازی پازلی یه سری باس هایی داره که این باس ها در عین حال که تمیز بودن یه حس موبایلی میدادن. میدونید چجوری میگم؟ یعنی اگه بخوام خیلی کوتاه جمعش کنم، باس ها مثلا چه حسی میدادن، چه شکلی بودن، انگار یه بازی موبایلی ریختی. حالا الان بازی موبایل که خب رزیدنت ایول 4 ریمیک رو موبایل میاد، ولی خب دیگه الان این پیش‌فرض رو داشته باشید. مخصوصا که کل بازی شما فقط یه حرکت داره با یه دکمه A، یعنی کل بازی یه دکمه بیشتر شما هیچ کاری نمی‌تونی بکنی، با همون دکمه مثلا با موومنتت میری سراغ باس. میگم ترتمیز بودن، بازی استتیکلی و خیلی شکل‌های مختلفی اوکی بود. حتی باسا رو سورپرایز می‌کردن که مثلا این دفعه باید چیکار کنم چیکار نکنم، ولی چیزی نبودش که اگه مثلا یه بار بمیرم یا مثلا یه بار توجه نکنم بار دوم بهم لذت بده. اتفاقا خیلی اذیتم میکرد. بازی یه شکلیه که باید تو تمیز بازی کنی و دوست دارم چه تو پازل باشه، چه توی آرت دایرکشنش باشه، چه توی ساوند افکت داشته باشه، یه تأکیدی روی این داشته که خیلی همه چی تمیزه. اسکریپتد یک سری جاها میره جلو، یعنی این شکلی نیستش که یک سری جاها با عجیب و غریب بودنش سورپرایزتون کنه یا یک اتفاق دیگه ای بیفته. یه مسیر مشخصیه، یعنی مثلا باسا هم که اصلا هیچ کار متفاوتی نمیکنه، یعنی شما 20 بارم برید اونا همون کاری که هر دفعه میکنن رو انجام میدن و شما یه دونه دمیج بخورید یهو مثلا میایید بیرون. اول استان میشید، بعد اون باسا بعد بگیرتتون، بعد میایید بیرون، باس از اول بعد برید. ولی کلا آره یه باساش یه همچی حسیه، مثلا چیزی نیستش که بگم من حال میکنم یا این باساش من یادم میمونه وای عجب باسایی داشت، وای اصلا عجب داستانی فلان بیسار. این همون اصل قضیه است که خوشحالم فوکس هم نکردن این قضیه. یعنی اگه ما بگیم 3-4 تا اورب داریم، اوکی شما 3-4 تا هم باس داری، اینا رو میزنید حدودی کار در میاد. ولی اینا هم اول دارم میگم که بگم آقا گیم پلی بازی یا باسی که داره چیزی نیستش که بابت شما بخواید جذب به این اثر بشید یا مثلا سراغش برید یا اثر اینطوری خودش رو سل اوت کنه به شما. و یه چیزی میخوام بگم راجع به باسا، حس میکنم همین بخش اول اصلا چرا این دفعه دوباره باسا رو گذاشتم همون اول، مثلا دیمن سولز نیستش که حالا یهو رندوم باسا رو شروع کنم. فرست ایمپرشنش رو میگم اگه ندیدید
این چیزی که الان دارم میگم حس میکنم تعریفی از بازیه. خب مثلا هدف اصلی بازی که خب میدونید این نیستش که برید سمت باس و اینا، و همه باس ها هم ات سام لول میتونن کریتیو باشن. خب ولی پازلا که اون دیگه مین کورس قضیه است، اون چی؟ من میگم اونم یک سری جاها همین شکلیه. یعنی حتی لیبل این رو زدن به اثر که آقا بازی یک بازی پازلی خیلی خوب هست رو هم به نظرم حتی باید از روش برداشت. یعنی میشه یه سری جاها چیز کرد، هرچند که توی اون ژانر خودش، حالا توی اون پازل ها یک سری جایی حرکت‌های مثبتی میزنه که حالا جلوتر بهشون اشاره میکنم. آقا احتمالاً این حرفا شنیدید. کوکون چیه؟ کوکون بازی جدید سازنده های اثر لیمبو و اینسایده. مثلا فلان کارگردان و کریتیو دایرکتور فلان روی اینم کار کرده و چقدر خلاق و فلان و بیسار. و دقیقاً حسی که شما میتونید از بازی بگیرید هم همون شکلیه. ببینید توی اینساید و لیمبو من نفسم بالا نمیاد. توی اینساید و لیمبو چی مهمه؟ دقیقاً اون پازله نیستش که سنگینی میکنه، اون ساوند افکتاست، اون پازلاییه که خیلی ریزه ها ولی نسبت به موقعیت اصلا یه حس خیلی باحالی رو بهتون میده که میگی اوکی من اینو به عنوان یه پازل، حالا نمیگم چقدر خفنه یا چقدر خوبه ولی چقدر درسته. خب اینم کوکونم به همون شکلیه به نظرم. حالا اون فضای کمتر دارک تره یا مثلا مثل اینساید مخصوصا، ولی مثلا خود لیمبو هم من یادم لیمبو رو من بچه بودم بازی کردم، خیلی بچه بود. بعد لیمبو رو که تمام کردم اول فکر می‌کردم فقط یه گیم پازلی هیچی نداره، بعد تموم شد اینطوری بودم وای این چی بود دیگه. یعنی این اصلا یه حرکتی میزنه پایانش دیدم که این داستان داشت، من داشتم چیکار میکردم، مثلا این چی شد؟ نه اصلا وای. یعنی کوکونم میتونه یه سری جاها اون شکلی باشه. نمیگم اون حس هایی که دقیقاً اینساید و لیمبو برای من تداعی کردن کوکون میتونه اون کار رو هم بکنه، ولی خب تقریبا با همونو هم مسیره. بزرگترین مشکلی که بازی بهش میخوره به نظر من اینه که بازی برای یک عمومی خودشو بد پرزنت میکنه. یعنی میساندرستندینگ به وجود میاد که آقا میدونی مثلا ما یک بازی پازلی طرفیم، پازلش باید این شکلی باشه، این شکلی باشه، اگر که این شکلی نیست بازی بد است. و دارم میگم دیگه من همینطوری بهش نگاه میکنم یه بازی که دوباره بخوام برم سراغش، من ترجیح میدم لیمبو یا اینساید رو دوباره بازی کنم. از خلاقیتی که طرف داره، از شکلی که اون چیزی که میخواد روایت کرده توی کوکون لذت میبرم. ولی یعنی مثلا بازی خیلی پالیشته ها، بازی خیلی پالیشه، خیلی میگم پرسایز، تمیز، دقیقه، ولی مثلا چیزی نیستش که بخوام دوباره برم سراغش. یعنی مثلا اون چیزایی که پیدا نکردم نهایت بخوام برم دوباره نمیرم، همون میشه رو سلکت میکنم، همونو میرم پیدا میکنم تحتش. اون چیزای مخفی هم حتی مثلا نمیخوام مثلا پیدا کنم، اونقدر مثلا مطرح نبود تا اینکه فهمیدم یه سیکرت اندینگ داره و مثلا اینجوری بودم که اوکی حالا من یه دور دیگه یه نگاه بندازم. و اون یه دور دیگه یه نگاه انداختنه باعث شد که الان میگم این حرف منفی مقدار بیشتر بزنه بالا، که حالا اول ویدیو توضیح دادم. ولی اینا رو دارم میگم که بگم اگه به بازی به عنوان یه مثلا چیز پازلی برید سراغش، آره تمام این چیزای منفی رو داره، اما اگه به عنوان یه تجربه‌ای که مثلا اون دیدتون رو یه مقدار عوض کنید، ببین همه چی هم نمیشه این کارو کرد، چون من حس میکنم دو سه تا ویدیو آخر این قضیه رو گفتم که مثلا آره لوردز آف د فالن یا چه میدونم گالم و دید تو عوض کنی اونا هم بازی خوبی میشن. نه نمیشن اونا، اصلا ما بالا بری پایین بیای، از یه بود دیگه نگاه کنی، از یه یونیورس دیگه نگاه کنی، از شادو رلم نگاه کنی به قضیه، از جهنم و بهش نگاه کنی، هر جور نگاه کنی افکت نمیدونم جوس بهش رو در بیاری بریزی تو اون، یعنی بازم انگار آشغاله، یعنی قرار نیست چیز کنه. ولی خب این یه بحثیه که مطرحه و من حس میکنم یه ویدیو جدا باید واسش درست کنم که آقا عمل مربوط به چیز میشه دیگه، مربوط به تگا، لیبلا، پیشفرضا و اینکه آقا من سراغ این بازی رفتم به عنوان یه بازی پازلی و اون چیزی که میخواستم رو نگرفتم. خب چون اون چیزی که میخوای نیست هم، و اونجا اگه اونو بخوای واقعا هم بد میتونه باشه. ولی شما میگی آقا من یک روایت مثلا به اون شکلی میخوام، استتیک واسم مهمه، ساوند افکت مهمه واسم، مثلا چه بدونم این مهمه اون مهمه، میری تو این بازی و اون ایرادایی که تو داری میگیری حداقل باز چیزتره. یعنی میدونی نه اینکه مثلا ببین حرفم اینه، اینجوری نیستش که تو اگر زاویه دیدتو عوض کنی دیگه از اون اثر دیگه نمیشه ایراد گرفت، دیگه ایراد نداره. یعنی حداقل ایرادو از همون جایی میگیری که اثر خودش هم توش مسیر گذاشته، مثلا میخواد اون حرکتو بزنه نتونسته، یا میدونید. پس آره پازل ها میتونن برای اونایی که عشق ژانر پازل دارن، سطحی که هیچی به شدت بورینگ باشه. و من یه چیزی باید شرح بدم. ببینید بازی اگه من الان بخوام توضیح بدم مکانیکاش چجوری کار میکنه یا پازلاش چطوری کار میکنه،
به نظر خیلی پیچیده میاد، هر چند که توضیح دادنیه. خب من اینطوری میتونم بهتون بگم، ما یه اوربی داریم، خب یه گویی داریم، توی هر کدوم از این گوی ها یه یونیورسه. شما میتونید وارد اون گوی بشید، خب و وارد اون گویی که میشید لول های مختلفش رو، پازلاش رو حل کنید یا دچار تغییر کنید. بعضن یک سری جاها پیدا میشه که بدون اینکه از اون گوی ها بیاید بیرون یا وارد یک گوی دیگه بشید، 2 تا گوی به هم کانکشن و یک سری گوی های مختلف رو میتونید تو هم قرار بدید و هر جایی که دارید بازی میکنید میتونید این انتظار رو داشته باشید که اوکی من الان باز هم توی گوی دیگه هم که باسشو بزنم یا اون چیزشو پیدا کنم میتونم از این بیام بیرون و این گوی رو بردارم و با خودم جابجا کنم. حالا یه جا به عنوان باتری، یه جا به عنوان مثلا فلان، اینا رو بذارم تو هم، همه رو یه جا جابجا کنم، اینا رو چیز کنم. کارهای مختلفی میشه باهاش کرد. همین الان که من توضیح دادم سعی نکردم پیچیده باشه، ولی احتمالاً اینطوری بودید که خیلی خفن، خیلی میتونه پیچیده باشه. خب ولی بازی انقدر خوب، انقدر ساده، انقدر هیچ توتوریالی نداره ها، هیچ توتوریالی نداره، انقدر تمیز بهتون میگه این مکانیکا چجوری کار میکنه که باعث میشه شما میرید به یه پازلی میرسید، خب یعنی چند جا این اتفاق براتون میفته، به یه سری پازلا میرسید، بعد اصلا قبل از اینکه فکر کنید چه خبره پازل چیه، اصلا پازلی وجود نداره. خب پازل هستا، منتها به حرفم دقت کنید، یه پازلی اصلا انگار وجود نداره. تو میری از اول اون محیط رو میبینی، میفهمی قراره چیکار کنی، میدونی قراره چیکار کنی، صرفا باید انجامش بدی یا همه چی رو درست سر جاش قرار بدی. یعنی دیگه بازی انگار اگه چیز پازلی تبدیل میشه به اینکه خب اون کاری که جلوتر انجام دادی، مثلا جلوتر 5 دقیقه طول کشیده یا مثلا 1 دقیقه طول کشیده، هر چقدر طول کشیده، بیا اینجا با یه ترتیب دیگه انجام بده، مسیرتو برو. حس نمی‌کنید که چه میدونم من گیر کردم، من باید فکر کنم، مثلا بفهمم این پازله چیه، خب من بفهمم راه حلش چیه. تو اصلا پازل رو ندیدی اینجوری که خب پازلی در کار نیست، راه حلش میدونم، فقط صرفا باید انجام بدم. و انگار بازی واسه این شکلی میشه که اوکی من نصف بازی فقط این گوی و این ور بعد بردارم بذارم اینور، از اینور بذارم اینور، هی با خودم انقدر جابجا کنم تا بازی تموم شه. خب بر همین میگم که اگه اون عشق ژانر پازله باشید یه سری جا میزنته. از اون طرف مثلا بازی دیفیکالتیش یا اون سطح پازلاش مثلا چیز میمونه. یه سری بازی هست اول خواستم اسم ببرم، گفتم یکی دوتا اسم نبرم چون فایده نداره، کلیت رو در نظر بگیرید. همیشه من اگه چیزی رو اسم میبرم تارگتم اون یه دونه نیستش که بگی نه حالا این یه دونه اکچولی فلان، اوکی شاید حرفم راجع به اون یه دونه اشتباه باشه، پوینت هم بالاخره سر جاش. یه سری بازی هست دیفیکالتیش این شکلیه که مثلا خیلی خوب میگفتش که من داشتم بازی میکردم، من اینجوری بودم که چقدر راحته مثلا، خب ولی راحت نبود، خیلی سخت بود. صرفا به خاطر این بودش که من که داشتم مثلا دقت میکردم و توجه خودم رو به بازی میدادم، همه چی خیلی خوب و تمیز جلو میرفت. خب به محض اینکه این کارو نمی‌کردم یا اون دقتم رو بازی برمی‌داشتم یا یه ذره مثلا حواسم نبود یا یه چیزی میس میدادم، یهو نمیتونستم اون میشه برم یا خیلی سخت میشد. و حداقلش اینه که کاش همون لحظه‌ای که دارم با بازی اینگیج میکنم من اون حس چالنجینگ رو می‌داشتم، در عین اینکه متوجه بشم که اوکی من به خاطر اینکه خوب دارم بازی میکنم بازی مثلا تمیزه. چی میگم؟ یه ظرافتی هست، یه دقتی هست، حالا چند تا پوینت از توی میشه کشید بیرون که گذاشتش کنار کوکون هم پازلاش همچین حالتی میتونه باشه. خب من وقتی بازی کردم فرست ایمپرشنم از 70% پازلاش این بود که چقدر حس خوبی میده، چقدر به نظر هوشمندانه میاد، چقدر مثلا، ولی به محض اینکه یه سری جا مغزم چارج میشد یا مثلا میخواستم دنبال اون پازله باشم، بازی انگار خودشو عقب میکشید، نمیتونست اون مثلا تعادل رو انگار داشته باشه. ولی اکثر جاها اون حس خوبه رو میده و خیلی روون میره جلو. و یه سری جاها اون چینیه بازی از کجا میاد، من اینجا نوشتم یه شکلی که وقتی مثلا یکم گیر میکنید با انجام دادن پازله شاید اونقدر ریوارد نگیرید یا اصلا اون پازله اون چیزی که بازی جلوتون گذاشته نیست، اون پازلی که داره بهتون میده، اون دنیا و اون تمام کارهایی که دارید میکنید خودش یک فرمی از اون پازل است. یعنی چی؟ مثلا میگم خب بازی تعریف میکنه که آقا این گوی یه یونیورسه، توش مثلا موجود زنده هست، مثلا حداقل یه باس هست، یه موجود هست که از این نگهداری میکنه.
تو اینو برداشتی به عنوان باتری داری استفاده میکنی که یه پل برات باز شه تو یه یونیورس دیگه. بعد دوباره اون یونیورس که قطعا گنده تره اونو دوباره برداشتی به عنوان یه جا دیگه یه باتری دیگه داری استفاده میکنی. اصلا یعنی چی؟ یه موقع‌هایی پازلاش انگار حالت فرا پازل توری داره، نمیدونم چجوری بگم. اون پازلایی نیستش که حتما میذاره جلو و فکر میکنی اونا رو باید حل کنی، که حلم نمیکنه، همینجوری اصلا خیلی اسموث روون میره جلو. حالا یه سری جاها ممکنه چیز کنید، یه سری پازل اینه که آقا این چی داره میشه، این چه جوری داره اینو روایت میکنه، این چرا من دارم این کارو میکنم، من مثلا من کیم، این چیه، چه بدونم. تمام این چیزا کنار هم، یعنی مجموع کل اون همه چیش کنار هم پازله. خب آقا چرا استتیک بازی این شکلیه؟ چرا مثلا میدونید که باز اینو جلوتر دوباره روش دست میذارم و خیلی بیشتر از اینا به بحث پازل اشاره کردم، ولی میخوام دیگه زیاد روش سوار نشم. ولی آره اجرای بازی کلا یه جوریه که مثلا به تو فالس اینفورمیشن نمیده، تو رو گول نمیزنه و از اول تا آخر چون اون مکانیکایی که واسه تعریف میکنه داره همون شکلی میره جلو. خب تو به هر پازلی که میرسی میدونی دیگه چی کار کنی، چون اون رونده عوض نشده. خب انگار هر کدوم از اون اوربا که میگیری یه مکانیک به تو اضافه میکنه ته تهش، و چون میدونی ترکیب اینا مثلا چه جوری در میاد، تو صرفا نوع قرارگیریشون رو باید پیدا کنی. و این چیزایی که میگم هم حس نمیکنم بخوام بگم احتمالاً غیر عمد بوده، یعنی بازی ایده خوبی داره، اندینگ خوبی داره، ولی مثلا اونقدر تو ذهن نمیمونه به عنوان پازل. ولی مثلا در این حد که بگی گیم کاملا فراموش شدنیه، نه واقعا. و به قول یکی از بچه‌ها مثلا میگفتش که آقا من به عنوان کسی که پازل گیم دوست ندارم، این گیم منو عاشق پازل گیم کرد، در صورتی که اصلا به نظر من این تعریف درستی هم نیست یک سری جاها. یعنی هم تعریف خیلی مثبتیه، هم میتونه تعریف منفی باشه به نظرم. چرا؟ بذارید با انیمه مثال بزن. ببین مثلا طرف اتک آن تایتان میبینه، خب چه دونم یه 4 تا انیمه دیگه میبینه، میگه خب فکر میکنه که من وارد دنیای انیمه شدم، من که دیگه انیمه دوست نداشتم، حالا شما که انیمه دوست ندارید با این چیزها عاشق انیمه میشوید. اون چیزها رو میبینه و دیگه میگه من اینا رو میخوام. طرف واقعا وارد دنیای انیمه نشد، میگه من آقا اینو میخوام. یعنی اون اوریج انیمه‌ای که بتونه پرزنت کنه بگه انیمه یعنی این، شما اونو ندیدی، صرفا یه چیزی دیدی که مثلا حالا آرت استایل سل شید داشته فلان فلان. میگیرید حرفو چی میگم؟ حالا بازم اسم بردم زیاد تو بحرش و سراغ کانتکست و اینجور چیزا نرید، اون کلیت قضیه باز همونه. کوکون چیزی نیستش که من بگم شما رو وارد دنیای پازل میکنه و مثلا ژانر خودش رو چقدر خوب پرزنت میکنه. یه چیزی دقیقاً مثل اتک آن تایتانه، بگی من اینو دیدم، اوه داداش منم انیمه دیدم، منم انیمه میبینم، من انیمه خیلی دوست دارم، انیمه خوشم میاد. بعد بگی خب مثلا این انیمه رو ببین، بگی که نه ببین داداش من انیمه جدی دیگه، فقط انیمه جدی اگه میخواد میشه بخوام ببینم. اگه بازی بتونه اون حسو درست بتونه القا کنه، دائما بتونه حس خوبی میده. میگید ایول چقدر تمیزه، چقدر هوشمندانه است. همون موقع میدونید که مثلا پازل زیاد پیچیده نبوده ها. یعنی من خودم همون موقع میدونستم که اوکی اصلا سر این فکر نکردم، ولی چه حس خوبی میده، ایول چه حال خوبی میده، چه مثلا. و بستگی داره، شاید اصلا بخاطر اینه که من خودم تو واکتوران فکر کنم گفتم که تجربه زیادی از بازی پازلیه مثلا عجیب و غریب ندارم، مثلا چه میدونم بابا ایزیو، چه مثلا چیز عجیب غریب و جور دیگری میشه ازش لذت برد دیگه. یعنی شما نمیری 2-3 ساعت مثلا فکر کنی، حس احمق بودن رو بگیری و ریواردت بالاخره میشه که اون پازل رو پیدا کنی و بگی ای و راه حلش این بود. میشینی بازی تو میکنی ترتمیز، استتیکلی یا اون نوع روایت، فضایی که در آورده، پکیج انقدر خوبه که الان من باعث میشه کم کم بریم یه 4 تا چیز تعریف هم بکنیم از اثر دیگه واقعا وقتش هست. اینو امیدوارم تکرار نکرده باشم، یا اگه مثلا هنوز موقع ادیت بازم مریض بودم حداقل متوجه بشم. کل هدف این ویدیو بگم که آقا اون 50 که شما میبینید یه نفر میگه میساندرستود ماسترپیس، یه نفر میگه اوورریتد اس فاگ، یه نفر میگه اینجوری، به نظر من جفت طرف هم دارن درست میگن هم اشتباه دارن میگن. میگم بیشترین جایی که شاید شما رو اذیت کنه اینه که یه سری بازی پازلی شما میبینی هر کدوم یک نوع متفاوتی طراحی شدن و نوع متفاوتی میشه حلشون کرد. اینجا میاد به تو 3 تا اورب میده، هر کدوم اینا یه مکانیکی دارن و یک مثلا فرض کنیم ابیلیتی رو به تو میدن، تو میفهمی از یه جا بدین چجوری با هم قاطی میشن.
خب و دیگه بازی جلو که میره خیلی راحت تر، مثلا 2 تا نگاه میندازی میگی اوکی خب من صرفا باید اینو درست انجام بدم و چیدن اون چیزا میمونه. برای من به محض اینکه بازی رو استار زدم تا تموم نکردم نتونستم بیخیالشم و اون میگم اون حس پازلی که از کل اون دنیا میگرفتم، نه حتما اون پازلا، اون سوالایی که طرح میکردم در کنار استاتیک و فضایی که در آورد منو هوک میکرد که بخوام ادامه بدم و حس خوبی میدادم. یه چند جا هم ایالا مثل من باشید سورپرایز میشید که میگید آقا ای ولی این حرفا حالا باحال و اینا. و یه جا داره مثلا شما از یه اوربی میتونید برید توی اورب دیگه یا اورب‌های دیگه رو بذارید توی خود اورب‌ها دیگه. خب یک اورب رو نمیتونید توی اورب خودش بذارید، خب که یک جا این کارو میتونید بکنید. یعنی این لول دیزاینی یه جور کار میکنه، بالاخره شما اینقدر لول رو جابجا میکنید یه جا اینا با هم کانکت میشن و بدون اینکه از اون دنیا بیاید بیرون یا برید تو اورب همینجوری میندازی رو کولت میبری تو دنیای همون اوربی که رو کولته. اصلا یه چیز عجیب غریب باحالی شد که من اون حسابی تو ذهنم مونده، مثلا انقدر حال کردم که الان بخوام مثلا اینجا تعریف به واسطه شکلی که یک سری چیزا رو درآورده. مثلا تو اینجوری که آقا دمت گرم، مثلا یه سری چیزا که اولش فکر می‌کنی میگه این نشدنی باید میبود، بعد پیش خودت میگه هولی شیت اینا دارن شواف میکنن که میتونه چقدر پیچیده یا باحال باشه. بابا بیشتر این کارو میکردید دیگه. هر چند بازی 6 سال در حال ساخت بوده اگه اشتباه نکنم و برای یک بازی که 6 سال در حال ساخت بوده حس نمی‌کنم بخوام بگم که مثلا وای بد بود وای ریدید. یعنی همون 6 ساله باعث شده همینقدر تمیزر بیارن و خب تا یه حدی هم میگم اگه از یه جایی به بعد خیلی پیچیده میشد اون پیسینگ و اون چیزی که بیشتر توی این بازی به نظرم باید سنگینی کنه رو خراب میکرد. ولی به نظرم باحال میشه که مثلا چطوری الان یه سری بازی داستانی میخوان فرم لایف سرویس به خودشون بگیرن و مثلا سر گاداوار ولهالا مثلا این بحث بود دیگه که آقا نکنه این سیاست همون لایف سرویس است که ما یه بازی داستانی میدیم بعد از اون کانتنت های متفاوت بهش میدیم که همون داستان رو حالا خیلی ریز مثلا ادامه بدیم، همین گیم پلی اضافه کنیم. حالا اینا رو کاری ندارم، این یه بحث دیگه است. فکر کنم اینو گفتم که بگم کاش بازی الان مثلا اینطوری باشه که یه سری کانتنت ها اضافه بگیره، چون مکانیکا که توش در اومده یه سری لول تو خودش جا بده که فقط پازل هایی باشه که واقعا پازل و پیچیده با همون مکانیک و اوربایی که گذاشته. حالا تاش 2 تا اورب دیگه هم میتونه اضافه کنه و اصلا یه جاهایی هم از اون اوربه بیخیال شه و بگه آقا پازل من فقط این اوربا نیستش که این اوربا رو بخواد محدود کنه. یه سری جاها باید خلاقانه مثلا فکر کنی. یه پوینت مثبت دیگه که حالا نمیدونم اشاره کردم یا نه، نمیدونم رو ذهنم بود یا نه ولی اینجا یادش کردم، ساوند افکتای بازی بود و بازی طوری بود که حتی اگه کارکتر صحبت نمی‌کرد و دیالوگ نداشت انگار تک تک صداها باهاتون صحبت می‌کرد. یعنی انقدر تمیز و خوب بود. بعد ادپتیو میوزیک داره خیلی خوبه. شما مثلا بدیش اینه که خب پازل‌ها میتونن کوتاه باشن ولی از اون طرف خوبیش اینه که شما وقتی یک پروگرس ایجاد میکنید موزیک باهاتون حالا حرف میزنه. یعنی موزیک مثلا روش اینسترومنت سوار میشه، تو حس میکنی موزیک داره سنگین‌تر میشه، اوج میگیره به واسطه اینکه اون پازل حل کردی و پازل حل نمیکنی یهو انگار مثلا نگم. و اینو جلوتر گفتم که آقا بهترین پازل کوکون مربوط به خود پازل‌ها نیست. حالا اینو یکم بد گفتم ولی اون حین بازی کردن درک دنیای اطراف و سوال کردن و زیر سوال بردن و ارزششون چیه و چی رو چی میشینه، اون متوجه شدن اون الگوریتم‌ها و چرا یک سری چیزا این شکلیه باعث میشه که همه چی جذابیت داشته باشه. چه کوتاه بودن کل تجربه بازی باشه که بیشتر از مثلا 2 ساعت نیست اگه بخواید سری برید و بفهمید چیکار دارید میکنید. چون اون اندینگ و فاز نو وی اوت نه ریپلیبیلیتی که اصلا به نظر من نداره خب، ولی به خاطر چیزی که تعریف کردم الان دوست دارید سراغ اثر برگردید و راجع بهش فکر کنید و صحبت کنید و این حرفا. من دوست دارم این اثر رو، به نظر من مثلا اکثر مخاطبات 80% تجربه خوبیه. دوست دارم تجربه مشابهش رو بتونم بگیرم، حالا چه از همین سازنده ها باشه چه از اثر دیگه‌ای. و مثلا اون اتمسفر و ساوند افکت اینا هیچی، دیزاین های جیومتریک و کالر پلت خوبش، اصلا آرت دایرکشنه که کلا خیلی خوبه. از این چیزا تایملسه که 30 سال دیگه هم بیاید سراغش احتمالاً بتونه چشاتون رو جلا بده. بعد
برای داستان بازی به اون صورت ترادیشنال، چون داستان رو روایت نمیکنه، تقریبا از هر چیزی که داره برای روایت میخواد استفاده کنه. خب مثلا همون درهایی که اصلا جلوتون باز میشن هم انگار یه تم دارن به بازی میدن که چطور مفمتیکال و جیومتریکال بودن چیزها و اون حسی که بهمون میده میتونه کارو در بیاره، یا اینکه چطور ما اون الگوریتم رو توش میخوایم بذاریم، که جلوتر چندین بار راجع به این چیزا صحبت کردم که الان دیگه اینجا توضیح اضافه ندارم. ببین مثلا میگم ما همونطوری که خودمون یه آرت میبینیم، یه گل تو طبیعت میبینیم، سعی میکنیم مثلا اون گلدن ریشیو رو توش پیدا کنیم، مثلا اون زاویه‌های مختلف، چه میدونم عددهای جادویی مختلف رو توش پیدا کنیم که ببینیم چی میشه از این فهمی. و مثلا اینو که تو بحرش میرید اینطوری که آقا مثلث یعنی این، مربع یعنی این، دایره یعنی این، اینا کنار هم قرار میگیرن و یه فاز اینشتین توری میگیرید اگر بخواید اون پازل رو برای خودتون حل کنید، پازلی که بازی جلوتون گذاشته و برای حل کردن شما اصلا گیر نمی کنید، نیازی به تموم کردن بازی ندارید. نیاز به تمام کردن بازی که دارید برای جلوتون کلو بذاره. منظورم اینه که پازلی نیستش که اصلا وقتی بازی رو تمام می‌کنید متوجه بشید حتی انگار جلوتون قرار گرفته، انگار یه پازلی که داره بهتون میگه و میگه تو به اندازه کافی که نگاه کنی یه چیزی پیدا می‌کنی. مثلا دیدید یه سری بدجور بهره اینجور چیزان که آقا شما اگر فخر سرتو نگاه کنی، مثلا اونجا یه زاویه چه میدونم 50 درجه چرخیده، بعد این 50 درجه رو با گراویتی مقایسه کنی، بعد اون شکل گراویتی میشه نیم دایره، بعد اون نیم دایره کروی از توش مثلا یه چیزی در اومده، بعد شده فلان فلان فلان، بعد با ریاضی این اون همه اینا رو کنار هم در میذاری و حقیقت دنیا و اندازه چه میدونم همه چی رو در میاری. من سر کوکو نمیگم همچین کاری کردم، اونقدر اصلا سر در نمیارم که بخوام تک تک نمادار و چیزای مفهومتیکال و جیومتریکال متوجه بشم، ولی خب اون حسشو همون بار اول گرفتم و یه سری جا تو واکتور هم ببینید توجه می‌کردم، می‌تونم بودم که چرا همه چی مثلا نوکش انقدر تیزه، چرا همه چی انقدر، چرا دره باید انقدر چیز باشه، میدونی چرا یه در ساده نیست، چرا انگار یک مسئله ریاضی داره حل میشه، مثلا چرا همه چی انقدر دیزاین این شکلی فلان بسار. مثلا میدونی این چیزا رو کنار هم قرار دادنی بعد از اینکه بازی رو تموم کردم و اون اندینگ هم دیدم، حس کردم که آره میدونی به نسبت اینکه اسکیل قضیه میخوره مثلا چه میدونم به گاد و یونیورس و چیزای این شکلی، میتونه اکچولی واقعا همون باشه و به نظر من یه تجربه‌ایه که آره میتونید سراغش برید که ببینید چقدر خوب و قشنگ یک نفر میتونه به تو بگه من یک روایت سطح اولیه‌ای دارم، شما اینو برو، من اون چیزی که برای تو روایت میکنم به این شکلی که روایت میکنم با مکانیک بازیم، تو اصلا شاید توی هیچ مدیوم دیگه نتونی تجربه مشابه این شکلی داشته باشی. برو اینو تجربه کن. میری اندینگو میبینی، بعد مثلا میگی اینجوری که خب اوکی واقعا مثلا خوب بود، ایول همتون گم. بعد دوباره میری سراغ بازی ببینید دیگه چی وسط داره که میگم میری فاز اون چیزای مفهومتیکال و جیومتریکال. آره مثلا گلدن ریشیو رو اینجا بذارم چی میشه چیزایی که حالا ما خودمون از خودمون یا حالا از ریاضی و جای دیگه کمک میگیریم استفاده میکنیم و اضافه میکنیم به اثر، واقعا ممکنه هدف اون اثر نبوده باشه ها، ولی به نظرم میشه مثلا یه چیزی پیدا کرد. و آره میدونم کلا جلوتر گفتن دیگه به هر چیزی به اندازه کافی نگاه کنی یه چیزی از توش در میاری. ولی خب حالا که این چیزا رو گفتم یه چیزی بگم، خیلی منو اذیت میکرد تو بازی، یعنی خیلی میخواستم ازش حس این رو بگیرم که آقا این ور اون ور میتونم بگردم، ولی هی استاپ ساین میذاشت جلو. کاش حساب ساین میذاشه، داشت مسخرم میکرد انگار یه سری جا. هر وری میرفتم یا راه بسته بود یا به هیچ چی نمیرسید که چون خیلی اتفاق میافتاد واقعا اذیتم میکرد و دیگه حس میکردم مثلا بازی واسه اینکه طولانی بشه انگار اینو گذاشتی. خب تو برای چی گذاشتی؟ حس زنده بودن نمیداد که چرا این مسیر هست بد نصفه. خب هرچند که یه سری جاها مسیر رو متفاوت میرفتید ممکن بود به یه چیزی برسید ها، ولی یک سری جاها دیگه واقعا بد بود. اینطوری بودم که بود من هر وری میرم تو بسته ای که تو چرا اینجوری، خب چرا اصلا این گذاشتی؟ خب اونجور که باید اون حس میگم ایول من این مسیر اومدم حداقل چشم به یه چی خورد یا مثلا یه حسی داشتم که چرا مثلا یه سوال خدا چرا نابود شده نمیداد، اذیت میکرد یه سری جاها. بازی خیلی کلا حالت همین بود دیگه، میگم یعنی فقط دایی راه میریم و اونور همون مسیر است. و یه ویدیو دیگه هم برای کوکون احتمالاً بدم که بیشتر راجع به نوع روایت داستان و پایان مخفیش صحبت کنم و کلا مثلا دست رو پایانش بذارم، یه حالت هوی اسپویلر باید باشه شدید. در نتیجه خب بهتر که بمونه برای یه ویدیو دیگه. همین چیزا که اشاره کردم حس می‌کنم برای این ویدیو کافیه. راجع به کلیت پکیج میگم خب من دوست داشتم اون حس خوبه رو داد و این حرفا. همین ور قضیه رو گفتم، همون ور قضیه رو. راجع به نوع روایت و داستانی که داره نمیتونم بگم شاهکاره مثلا واه حاجی دیگه اصلا تو باید
حتما ماست پلی، حتما باید سراغش برید. فراموش نشدنی بودنش هم به اون شکل خاص بودنشه، یعنی مثلا چون یک سری چیزا رو یه نوع خاصی واسه تو روایت میکنه، مثلا این میتونه به یاد موندنی و قابل بحث باشه و کل بدی و خوبیاش شکلی که باید خودتون امتحان کنید. اگه فرصتش رو دارید یا در بهترین حالت به این سایت و لیمبو علاقه داشتید و حالا مثلا خب این میتونه یه تجربه دیگه باشه که چرا که نه. 2 دقیقه است نمیتونم میام هی یا سرفه میام یا هی جمله رو با هم قاطی میکنم. این خاص بودن یک سری جا باعث میشه که حالا با ایراداتش کنار اومد یا مثلا چه بدونم و چون حرکتی میزنه که حالا حداقل فعلا من مثلش رو ندیدم، که آقا فرض کن تو یه لول رو مثلا با خودت برداری بری یه بخش دیگه و اون توتوریال نداره و دائما حس اسمارت بودن یا I mean that felt good، یعنی من حس خوبی گرفتم بازی، حس نکردم بازی تموم شده، یعنی بازی تموم شد حس کردم هنوزم یه پازلی رو حل نکردم، همین چیزی که جلوتر دارم چندین بار راجعش صحبت کردم. حس کردم که ایول یه تجربه اضافه شد، ایول مثلا به اون شکل با اون سطح خیلی زیاد، ولی اذیت هم نشدم، مثلا اینجورم که ایول حس خیلی خوبی داد و راضی بود. خلاصه که آره یه ویدیو دیگه هم احتمالاً راجع به کوکون بدم، اون هوی اسپویلره، ولی اونجا که هوی اسپویلر و تحقیق بیشتر احتمالاً نیاز داشته باشه و شاید هم نه، ببینم همون چیزی که مثلا فهمیدم راجعش صحبت کنم، یکم دیرتر به دستتون برسه. فعلا فرست ایمپرشن ها اولویت تره و من فعلا هم اگه با این حال بخوام ویدئویی رکورد کنم مثلا دست روی یه چیزی مثل الن ویک 2 نمیذارم. خب اون من نیاز به یه دقتی دارم که بفهمم چی دارم میگم، مخصوصا که اون پیچیدگی رو اثر داره، مخصوصا که اصلا متنی برای اینجور چیزا من نمی‌نویسم مثلا فرست ایمپرشن، فقط بولت پوینتی که به این چیز اشاره کن، که مثلا سعی کنم هم ویدیو کوتاه باشه، هم ترتمیز باشه، هم اونقدر که باید اشاره کرده باشم. ممکنه الان ویک 2 هم مثل لایزافی 2-3 ساعت بشه، ممکنه به واسطه اینکه خیلی هوی اسپویلره و من نخوام وارد اون اسپویلرها و بررسی جزئی بشم، در حد 10 دقیقه نیم ساعت بشه. ویدیو بعدی هم میتونید انتظار فرست ایمپرشن ها رو داشته باشید. بازم یه بار دیگه مرسی از کریم، علی آرکی، کرید و هادی. دمتون گرم که این ویدیو رو دیدید و شب و روزگار خوش.